نسل طلایی کشتیکج یا نسل نو؟ امروز میفهمیم. یو من چطورید بچه ها؟ توی ویدیو قرار کشتیگیرهای قدیمی رو بذاریم کنار کشتیگیرهای جدید و انتخاب کنیم. بزن بریم. Let's go man. دیو باتیستا در کنار رومن رینز، دوتا کشتیگیری که از نگاه هوادارا سبکاشون خیلی به هم نزدیکه. فیزیک بدنی هر دوتاشون به نظرم اوکیه، کارتورینگشون هم خفنه هر دوتا، از نظر کار با میکروفون هم هر دوتا کاربلدن دیگه. اما از نظر شخصیت و ابهتی که دوتا کشتیگیر دارن زمین تا آسمون فرق میکنن. اگر این سوالو 5 سال پیش از من میپرسیدی قطعا انتخابم باتیستا بود، ولی الان چون داری میپرسی انتخابم رومن رینزه، چون معتقدم شخصیت خیلی پخته‌ای الان رومن رینز داره، خیلی خفنه، کلا تو یه لیگ دیگه است و الان که تو شوها نیست میفهمی یه چیزی کم بودیشو حس میکنی و این خیلی خفنه. به خاطر همین انتخابم رومن رینز. آندرتیکر، دفین بری وایت. خب این دوتا کشتیگیر از نظر فیزیکی اصلا شبیه هم نیستن، کارتورینگشون که اصلا شبیه هم دیگه نیست، اما قدیمی ها میدونن که کمپانی کلا برنامه داشته که بری وایت بشه آندرتیکر بعدی، یعنی به عنوان یک شخصیت دارک جایگزین و جانشین آندرتیکر بشه. شاید اگر زنده بود جانشین خوبی میشد. از نظر فیزیک بدنی آندرتیکر واقعا بهتر، کارتورینگ آندرتیکر هم بیشتر از دفین دوست داشتم، با اینکه بری وایت واقعا فینیشر پایانی که سیستر ابگیلش واقعا خفن بود، خیلی باهاش عشق میکردم. ببین خب بر دو تا بازه زمانی مختلفن. زمانی که آندرتیکر به عنوان یک شخصیت ترسناک اومد هولوش 30 سال پیش، یه بشکن اون موقع میزدی مردم میترسیدن، ولی بری وایت توی 10 سال اخیر شخصیت ترسناکش رو آورد و هندل کردن این شخصیت برای بچه‌ها و جوانای امروزی که مخاطباشن خیلی کار سختی، ولی به نظرم کارشو واقعا خوب انجام داد. اما حس بهتری به آندرتیکر دارم، به خاطر انتخابم آندرتیکر. کلا از آندرتیکر بیشتر میترسیدم. اج یا ست رالینز، دوتا کشتیگیری که فیزیک بدنیشون واقعا شبیه همه، کارتورینگشون هم حتی شبیه به همه و حتی میشه گفت هر دوتا شیطان صفتن، یعنی کرکترشون شیطانیه، بیشتر هیل بودن تا فیس. شاید برای انتخاب یکی از این دوتا خیلی شخصی تصمیم بگیرم. من در کل با ست رالینز بیشتر حال میکنم، بیشتر باهاش تونستم ارتباط بگیرم. شاید اگر اج کریرش اونجوری تموم نمیشد انتخابم الان اج بود، ولی در حال حاضر با شرایط فعلی انتخابم ست رالینز. ری میستریو یا ریکوشه؟ ریکوشه اگر نمیشناسید یه های فلایره که قبلا توی دبلیو بود، کلا میگن که بهترین های فلایر در حال حاضر جهانه. رقابتش هم با ری میستریو توی این ویدیو همون بحث کارتورینگه. ری میستریو که شاهکاره، توی این شکی نیست، اما ریکوشه اگر مسابقاتش رو دیده باشید واقعا انگاری آدم فضاییه، یه حرکاتی میزنه که اصلا برای آدم قفله. به خاطر همین میخوام ریکوشه انتخاب کنم، با اینکه با ری میستریو هم خیلی حال میکنم. ادی گوئررو یا دامینیک میستریو یا همون دامینیک سکسویل؟ ببین الان که قطعا انتخابم ادی گوئررو، اصلا نمیتونی الان بیا با دامینیک میستریو مقایسش کنی، اما همه جا میگن، حتی من خودم هم بهش معتقدم، دامینیک میستریو قطعا 5 سال دیگه 10 سال دیگه هم از پدرش ری میستریو و هم از ادی گوئررو میزنه جلو که اصلا تو این شکی ندارم. حالا چرا کشتیگیری مثل دامینیک میستریو معتقدم اصلا برای رینگ کشتیکش ساخته شده، چرت و پرتنی استوریا رو جوری میبره جلو که مخاطبا رو میخکوب به سمت خودش نگه میداره. حالا همین دامینیک میستریو 2 فردا دیگه یه استوری گنده تر داشته باشه، فکر میکنی توش موفق نیست؟ قطعا موفقه. شان مایکلز در کنار ایجی استایلز. خیلی فکر کردم که کیو بذارم کنار شان مایکلز که بتونه باش رقابت کنه و برای نسل جدید هم باشه یه جورایی. خب دوتا کشتیگیری داریم بر دوتا کمپانی مختلف، اصلا کلا دوتا لیگ مختلف هست. شان مایکلز و ایجی استایلز، کارتورینگ هر دوتا فوق العاده، فیزیک بدنی هر دوتا فوق العاده، کار با میکروفون هر دوتا فوق العاده، شخصیت هر دوتا فوق العاده.
من TNA رو حقیقتا اونقدری که باید دنبال نکردم، ولی میدونم که ایج استایلز توی TNA خیلی زبون زد بوده. الانشو نبینید خیلی شل گرفته، ولی اونجا خیلی زبون زد بوده. برای من هر دوتاشون اینجوری کنار همن و اگه میتونستم هر دوتاشون رو انتخاب میکردم، ولی شاید اینجا باید یکم شخصی نظر بدم. انتخابم شان مایکلزه، ولی با ایج استایلز واقعا حال میکنم، ولی آخه به شان مایکلز نمیشه نگفت. کین یا دیمن پریست؟ الان مطمئنم خیلیاتون میگید چرا دیمن رو کنار آندرتیکر نذاشتی. بابا اصلا اینا قابل مقایسه با هم نیستن. همین الانم انتخابم کینه، چون اصلا نمیتونم با دیمن ارتباط بگیرم. احساس میکنم یه نسخه فیک از آندرتیکره، واقعیتی که تو قلبم هست. هنوز نتونستم باش ارتباط بگیرم. گلبرگ افسانی یا بران برکر؟ از سر دل دوستان بران برکر رو انتخاب کنم، چون خیلی باهاش حال میکنم. خیلی کشیگیر پر پتانسیلیه، اما عموگلی واقعا اسطوره است. الانشو نبینید مسابقه 5 دقیقه‌ای میده، تو دوره خودش هیولایی بود. میدونم خیلی از کشتیگیرا رو ناکار کرده، ولی واقعا افسانه است. هر کی مثلا مسابقه‌اشو بشینی ببینه عشق میکنه. خب دو تا کشتیگیری داریم که کار تو رینگشون فتوکپی همدیگه است. هر دوتا از اسپیر استفاده میکنن، هر دوتا فیزیک بدنی فوق العاده‌ای دارن، کار با میکروفونشون اینجوریه، اباحت‌های هر دوتاشون هم خفنه. اما انتخاب من اینجا قطعا گلبرگ. واقعا کسی رو دستش نیست. اما 5 سال دیگه 10 سال دیگه مطمئن باشید که بران برکر گلبرگو میشوره، پهن میکنه جلو آفتاب. در این حد. استون کولد یا کوین اونز؟ نمیدونم چرا فکر میکنم این دو تا کشتیگیر خیلی شبیه هم دیگه، ولی از نظر فیزیک بدنی که اصلا شبیه هم نیستن. استون کولد خیلی فیزیک بدنیش حتی الان بهتر از کوین اونزه. کار با میکروفون استون کولد خیلی خفن تره، شخصیت و ابهتش خیلی خفن تره. اما به نظرم کارتورینگ کوین اونز بهتره. من کارتورینگ کوین اونز بیشتر باهاش حال میکنم، ولی خب در کل انتخابم استون کولد دیگه. کسی اصلا میتونه با استون کولد رقابت کنه تو این نسل جدید؟ بعید میدونم، ولی کوین اونز هم پتانسیلش بالاه. بزن کورت انگل یا چت گیبل؟ من کلا با سبک کشتی گرفتن کورت انگل خیلی حال میکنم. اون سبک کشتی گرفتن یه جوری کشتی خالصه که قاطی کردی با کشتی کرد. فیودش با براک لزنر یادتونه؟ وای فیلم سوپری بود برای خودش. فیزیک بدنی کورت انگل خفن‌تره، کارتورینگش خفن‌تره، کلا شخصیت خفن‌تری هم داره دیگه. پس انتخابم کورت انگله. براک لزنر یا گونتر؟ اصلا چیدمان مزخرفیه به نظرم. بعضی کشتیگیرها هستن مثل براک لزنر، مثل رندی اورتون، مثل دراک که اصلا مثلشون نیست، نیومده. من صرفا بابت اینکه براکو به زور بچپونم تو این ویدیو یکی گذاشتم که حالا گونتر به ذهنم رسید، اونم از نگاه وحشیگرایانه. براک لزنر که قطعا فیزیک بدنش همین الان از گونتر بهتره، هیکلش بهتره، کارتورینگش 100 هیچ بهتره، اباحتش هم از گونتر بیشتره، حتی از گونتر وحشی تره. تنها نکته مثبت گونتر کار با میکروفونش که به نظر خودم براک لزنر توش ضعیفه، اما جدیدن اینجوری که میکروفون میگیره دستش دیگه، کم کم داره یاد میگیره. انتخابم قطعا براک لزنر، چیزی هم تو گونتر نمیبینم. بیگ شو یا بران استرومن؟ همه اول کار بگم من کلا با کشتیگیرای خیلی گنده نمیتونم ارتباط بگیرم. اینجور کشتیگیرا صرفا هستن که هستن. یه سری از کشتیگیرا که قرار ستاره بشن از این کشتیگیرا برن بالا، وگرنه مومنت های خیلی خفنی به کشتیگیر گنده نمیرسه. اما انتخابم بین این دو نفر بران استرومنه، چون فکر میکنم نسبت به هیکل گنده‌ای که داشت واقعا از پتانسیلش درست استفاده کرد. بیگ شو یه زمانی خیلی خفن بود، بعدش دیگه خیلی شل کرد. فکر میکنم بدنش دیگه نمیکشید. این چیزی که حالا من فکر میکنم. میک فولی یا جان ماکسلی؟ دو تا کشتیگیری که اصلا شبیه هم نیستن ولی واقعا وحشیان. مسابقات عجیب غریبی میدن، مسابقات مرگ، خشونت بالاتر از حد ممکن. خب فیزیک بدنی که اصلا شبیه هم نیست. جان ماکسلی فیزیک بدنش بهتره. کار تورینگ هر دوتا اوکی، یعنی هر دوتا میرن برای مردن، در این حد بهتون بگم. کار با میکروفون هر دوتا هم اوکیه. اما جان ماکسلی به نظرم یه ویژگی مثبت داره که میک فولی اونو نداره. حالا ویژگی مثبت جان ماکسلی چیه؟ ببین جان ماکسلی درست میرفت برای مردن ولی یه آمادگی داشت، میدونست قراره به فنا نره.
میدونست یه آمادگی ریزی داره که زنده بمونه، ولی میک فولی واقعا میرفت که بمیره. این نکتهش واقعا بده، به خاطر همینم کریرش زود تمام شد. و انتخابم جان ماکسلیه. خیلی کلا با جان ماکسلی حال میکنم. آره آقای تریپل عشق یا درو مکینتایر، کلا مقایسه مزخرف و اشتباهیه. باید تریپلشو بذاری کنار وینس مکمن در این حد. اما تریپلش درو مکینتایر فیزیک بدنی هر دوشون اوکیه، با این تفاوت که تریپلش استروید میزد. کارتورینگشون اوکیه، ولی من کارتورینگ درو مکینتایر رو بیشتر دوست دارم. اما تریپلش به نظرم شخصیت و کاراکتر قوی تر از درو مکینتایر داره. انتخابم درو مکینتایر. نمیدونم چرا میگم مقایسه اشتباهی، کلا با درو مکینتایر بیشتر حال میکنم. آره کلا سبک کشتی گرفتنشو دوست دارم پسر. و بریم فینال. قهرمان نسل قدیم جان سینا در کنار قهرمان نسل جدید کودی رودز. بخواید نخواید کمپانی کودی رودز رو جایگزین و جانشین جان سینا کرده. ما هم الان باید مقایسه کنیم فیزیک بدنی کدومشون همین الان بهتره. قطعا جان سینا. اصلا کودی رودز فیزیک بدنش به پای جان سینا نمیرسه. کارتورینگ کدوم بهتره؟ به نظرم نزدیک به همه، ولی من کارتورینگ جان سینا رو بیشتر دوست دارم. شاید به خاطر اینکه سوتی کمتر از جان سینا میبینم. کودی خیلی سوتی میده. کلا سبک کشتی گرفتنش جوریه که نیازمند اینه که حتما با حریفش هماهنگ باشه، اگه نباشه احتمال سوتی بالاست. و انتخاب منم قطعا جان سیناست. طرف 20 سال زحمت کشیده پسر. البته من میدونم که کودی رودز هم 2 سال بعد جان سینا اومده، ولی کلا تو حاشیه بوده. نزدیک 5-6 ساله که الان تو دیده، ولی میبینم تو کودی رودز که 5 سال دیگه بشه نفر اول کمپانی، البته اگه هیل کنه. حالا انتخاب تو کدومه؟ نسل جدید یا نسل قدیم؟ تا ویدیو بعدی بدرود.